در دوران پیشین بقالی بود که طوطی خوش آواز و سبز رنگی داشت و این طوطی با مردم حرف میزد. این طوطی در واقع نگهبان دکان بود و با همه مشتریان نکته و لطیفه می گفت. این طوطی با آدمیان حرف میزد و در نغمه سرایی طوطیان نیز بسیار ماهر بود. روزی صاحب دکان به منزلش رفته بود و طوطی مواظب دکان بود که ناگهان گربه‌ای برای شکار موش داخل دکان پرید و طوطی از ترس جانش از یک طرف دکان پرید به طرف دیگر و شیشه های روغن گل را کف زمین پخش کرد. صاحب طوطی از سوی خانه اش به دکان آمد و فارغ و آسوده و با متانت و بزرگی در آنجا نشست. بقال دید که دکان پر از روغن شده و لباسش چرب گشته است. از این رو چنان خشمگین شد که بر سر طوطی زد و از شدت ضرب دستش موهای طوطی ریخت و سرش تاز شد. طوطی چند روزی سخن نگفت و مرد بقال از مشاهده این وضع آه ندامت برکشید. بقال از شدت اندوه ریش خود را میکند و میگفت افسوسا که آفتاب نعمت و دولتم زیر ابر نهان شد. طوطی و نوای آن نعمتی بود برایم که به زوال رفت. ای کاش در آن وقت که طوطی خوش آوازم را زدم دستم می شکست. بقال برای آنکه طوطی به آواز و سخن بازگردد به هر درویش و بینوای هدیه ها می داد. پس از سپری شدن 3 شبانه روز صاحب دکان حیران و نومید و گریان بر دکان نشست. بقال برای آن طوطی هر گونه کار شگفت و غریب انجام میداد. روزی درویشی سربرهنه و موی سترده از آنجا میگذشت. طوطی همین که آن درویش بی موی را دید به سخن آمد و بر او بانگ زد آهای فلانی، ای کل، برای چه تو نیز در سلک کلان در آمده ای؟ مگر تو هم از شیشه روغن ریخته ای؟ از اینکه طوطی درویش را با خود قیاس کرده بود مردم به خنده افتادند. آری دوستان گرانقدر، مولانا جلال الدین بلخی این حکایت را در قالب شعر در مثنوی معنوی چه زیبا سروده است. بود بقال و وی را طوطی، خوشنوای سبز گویا طوطی. در دکان بودی نگهبان دکان، نکته گفتی با همه سوداگران. در خطاب آدمی ناطق بودی، در نوای طوطیان حاذق بودی. جست از سوی دکان سوی گریخت، شیشه های روغن گل را بریخت. از سوی خانه بیامد خواجه اش، بر دکان بنشست فارغ خواجه وش. دید پر روغن دکان و جامه چرب، بر سرش زد گشت طوطی کل ز ضرب. روزکی چندی سخن کوتاه کرد، مرد بقال از ندامت آه کرد. ریش بر میکند و میگفت ای دریغ، کآفتاب نعمتم شد زیر میغ. دست من بشکسته بودی آن زمان، چون زدم من بر سر آن خوش زبان. هدیه ها میداد هر درویش را، تا بیابد نطق مرغ خویش را. بعد 3 روز و 3 شب حیران و زار، بر دکان بنشسته بود ناامیدوار. می نمود آن مرغ را هر گونه شگفت، تا که باشد کان در آید او به گفت. جولقی سر برهنه می گذشت، تا سر بی مو چو پشت طاس و تشت.
طوطی اندر گفت آمد در زمان، بانگ بر درویش زد که هی فلان. از چه کل با کلان آمیختی، تو مگر از شیشه روغن ریختی؟ از قیاسش خنده آمد خلق را، کوش و خود پنداشت صاحب دلق را.